اگه تو بخوای من میتونم بدهیتونو ببخشم. فقط تو با من دوست شو باشه؟ خاله. بفرمایید. تو احمدی؟ بله من احمدم، اما اتفاقی افتاده. ایشونو بازداشت کنید. بهش دستبند بزنید. آقا من چیکار کردم؟ آقا من بیگناهم، من هیچ کاری نکردم. کسی که بهش بدهکاری ازت شکایت کرده. نه جناب سروان، حتما اشتباهی شده. پسر من هیچ کاری نکرده. خانم توی دادگاه تصمیم گرفته میشه. اینجا نه. دیدی؟ نتیجه سیلی زدن رو دیدی؟ قربان حرکت لطفا کنید. لطفا ببریدش. خواهش همه می‌کنم. چی قربان گوش معلوم کنید. میشه. من هیچ کاری ببریدش. نکردم. لطفا گوش کنید. آقا پسرمو کجا میبرید آقا کجا میبریدش؟ احمد مامان آروم باش. احمدو بیا بردن، بریم. اونو بردن. بیا بریم. احمدو بردن. ای آروم خدا، باش. بهش دستبند زدن و بردنش. آبرومون توی آپارتمان رفت. الان همه سوال میکنن. آبرومون رفت، دیگه رفت. الان چی میشه؟ خدای من، آروم باش بیچاره شد. مامان. آروم باش. خواهش پسرمو می‌کنم. بردن. بیا بریم. خدای من، الان چی میشه؟ خدای من. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. नादान सी भोली सी